من به طور خاص 6 ساله که دارم با متریال کارتون کار میکنم، در واقع با دوریزها، ولی به طور خاص با کارتون. موضوعی که خیلی برام اهمیت داره در واقع بی‌ارزشیه، یعنی نگاهم به منشأ بی‌ارزشیه. نگاه من به این مسیری که دارم میرم اینه که مکان چقدر میتونه تأثیر داشته باشه روی هویت و ارزشمندی اون متریال. یعنی به طور خاصی متریال میتونست الان توی یه فضای شهری جلوی یه سوپرمارکتی باشه، ولی الان به عنوان یک اثر هنری توی گالریه. و خب این فرایند برای من جالبه و برای من جذابه و من تمام مانورم در واقع روی این مسئله هستش. من خب با آوردن لایه‌های رنگی مختلف روی هم دیگه سعی داشتم که یک جور به یک ابهامی در واقع دست پیدا کنم از طریق حالا این لایه‌های رنگی، یه چیزی که در واقع فرم‌هایی که میتونن تو لایه‌های مختلف خودشون رو نشون بدن و دوباره انگار اون فرم رو دوباره ناپدید بشن به گونه. یعنی هم فرم هایی میبینیم که هم وجود دارن هم وجود ندارن، یک جور یه عدم قطعیتی تو این فرم ها وجود داره که این از طریق کاربرد رنگ خب امکان پذیر شده، از طریق اینکه لایه های مختلف رنگی روی هم اومده و که این لایه ها شاید در وهله اول سیاه مطلق به چشم بیان، در وهله که در واقع مخاطب وارد نمایشگاه میشه، ولی هرچی بهش نزدیک تر میشن یا زاویه دیدشون رو تغییر میدن، فرم هایی در واقع تو پس این تاریکی دیده میشه و لایه های مختلف تصویر دیده میشه. تکنیک اصلی که همیشه کار میکنم نگارگری هستش بر اساس مینیاتور قدیم. یه کار ازان خودسازی در اصل انجام دادم و یه سری عناصری رو که مال خودم هستش روی کارهای قدیمی کار میکنم تا بتونیم یه مینیاتور یا همون نگارگری رو به یه کار معاصر، به مینیاتور معاصر تبدیل کنم. توی نگارگری قدیمی اگر نگاه بکنین، رودخونه ها و جویبارهایی که کشیده میشه، سنگ ها و گلا رو به سمت پایین، وقتی اونایی که پایین رود هست به سمت پایین کشیده میشه، یعنی سرازیر کشیده میشه. ایده اصلی این کارام از روی همون کار برداشته شد، منتها توی نگارگری اصلی اجزای کوچیکی رو برعکس میکشن، ولی من ترجیح دادم که بیشتر کار رو، یعنی یه ساختار شکنی توی نگارگری انجام دادم و بیشتر کار رو برعکس کردم. این کارا مجموعه‌ایه که من دوتا خاطره از دوتا جغرافیای متفاوت رو اومدم کنار هم گذاشتم. خاطراتو اینطوری انتخاب میکنم که، یعنی این چیزی که توی کارا میبینیم که مثلا یه سری عکس کلاژ شده، اینا عکسای شخصی و خانوادگی هست. بعد معمولا برای شروع کار با مدار رنگی کمرنگ زیر کار اتود میزنم، بعد روش با اکریلیک و کلاژ و به فراخور ایده از متریال استفاده میکنم. بعد یه دلیل این که ترکیب بندی ها این شکلی هن یا مثلا متریال متفاوته، همین در راستای مفهوم کارم که خب دوتا خاطره ای که از دوتا جغرافیای متفاوت کنار هم چیده میشه، خب این دوتا به هم نمیخورن چون از دو جنس متفاوتن.